2017 به مردم عزیزمون سربلندی، خانه‌آبادی و سلامتی را خواهانم. بگذار در سال 2016 چه آرزویی داشتن عملی نشده باشد، در سال 2017 عملی شود. وقتی که چشمی تو برق نداره، وقتی که دل به تو ذوق نداره، وقتی که ابر نگاه بارانیست، وقتی که شور و شوق نداره، دیگر از ما نیستی، دیگر از ما نیستی، به خدا بیگانه ای، دیگر از ما نیستی، دیگر از ما نیستی، به خدا بیگانه ای. راستی هر سال به من یک خاطره نیک دارد، یک خاطره خوب دارم هر سال. اما در سال 2016 به بسیار دولت ها سفر کردم و به نزدیکی به امریکا سفر داشتم. اینجا فستیوال مقام بود، بسیار یک کنسرت عالی بود. بسیار هم از اونجا یک چیزایی گرفتم، بسیار خرسند شدم و در خاطرم فکر میکنم باقی میموند. خاموشی پر گفتگو، خاموشی لبهای تو، سر تا به پا من گوش و هوش، سر تا به پا شیدای تو. خاموشی پر گفتگو، خاموشی لبهای تو، سر تا به پا من گوش و هوش، سر تا به پا شیدای تو. گاهی ز صد فریاد و گاهی ز صد حرف و هجا، خاموش بودن بهتر است، گنج است خاموشی ما. خاموشی پر گفتگو، خاموشی لبهای تو، سر تا به پا من گوش و هوش، سر تا به پا شیدای تو. نقشه های حافظ، یعنی نقشه های سراینده ها، البته سرود نو کردن است، کنسرت خود را در یک جا برگزار کردن است و کوشش میکنیم که سال 2017 از 16 خوبتر گذرد. یک ترانه میخونم از شعر و آهنگ نو ایجاد شده است، حالا در یکم جا نخواندم. پرنده ها کنار هم به نغمه صف گشادند، ترانه های عشق خود به اوج دنیا بردند. تو همون پرنده ای به بام خانه، آمدی به پیشم سراغ دانه. جامعی مخمل ببر، ای
کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر ای جان بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش ای کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش ای جان بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش جان بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر ای جان بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش ای کشک شوم از ترش غمزه کنم در برش ای جان بچه‌ای نغمه‌گر جامعی مخمل ببر کشک شوم